سلام ندیم، نمیدونم کجایی اما اینو بدون که باهات کار دارم. خیلی وقت داری تراپی و پشت گوش میندازی، این اصلا خوب نیست. حداقل وقتی پیاممو گرفتی باهام تماس بگیر لطفا. تو داری چی کار میکنی؟ تو داری با خودت چی کار میکنی؟ فقط تو یکی رو کم داشته. بیست و سوم ماه آرالیک سال 2019، از روزی که میخوام در مورد اون اتفاق حرف بزنم، آقای آگاه و ندیم از من فرار میکنن. نه بابا دختر جون، نه راستش تو شرکت نتونستم دوام بیارم، همش حرف مف میزنن. یکی میگه تو باجناقی، اون یکی میگه خواهرات عروسشونن. اعصابشون رو نداشتم، فعلا که اومدم بیرون. نزدیکای شرکت یه چایخونه هست الان اونجا. آهان، تو اون مغازه کوچیکه رو میگی که بغل شرکت، درسته؟ آی عشقم، یه لحظه صبر کن عزیزم. از بغل هی داری میمالی، ولی ما از اوناش نیستیم. حواست باشه دیگه، دوره این لوزبازی ها به خدا گذشته. بفهم. اوه دختر، تو چی داری میگی؟ زشته؟ بابا مثلا دوست بسرت باشه خطا. عشقم، میدونی چیه؟ من وقتی خودم رانندگی میکنم یهو خوب چیز میشم. میگم تو همون غذاخوری کوچیکه رو میگی دیگه؟ آره. ای بابا یکم گاز بده، خب بلد نیستی نشین پشت فرمون. بیشور چه خبرته؟ خب یه بره دیگه، چرا داری هی جون میدی؟ کثافت بیشور، مرد دیگه چی میگه آخه؟ احمق گفم. احمقا عزیزم، اینا چرا منو گیر آوردن؟ دختر تو این حرفا رو از کجا در میاری؟ من تو شهرستان خودمون از این حرفا نشنیده بودم. آخه عشقم، بلد نیستم که، همش فعل بدا هست. وقتی رانندگی میکنم یهو اینو به زبونم میاد. من برای اینکه بتونم راحت باهات حرف بزنم گفتم خودم با ماشین بیام، اما دیگه اصلا از این غلطو نمیام. آره رانندگی نکن، فقط یه چیزی، مگه ما قرار بود همدیگه رو ببینیم؟ نفهمیدم. ها من اومدم. نه هنوز نرسیدم سر خانم، رفته بودم برای بچه‌ها هدیه بخرم، برای همین یکم وقتمو گرفت. اما نگران نباشین، دیگه دارم میرسم. بذارین ببینم اوضاع چطوره، بهتون خبر میدم. فکرم پیش شماست شنیز خانم، خواهش میکنم منو بی خبر نذارید. فکر کنم یه نفر اومد. باشه شنیز خانم، پس من منتظر خبرش. چشم، حتما سر خانم، خداحافظ. بفرمایید خانم دکتر، خوش اومدین. نتونستم آقا ندیم و آقا آگاه رو پیدا کنم، این اطراف بودم گفتم بیام یه سری بزنم. خواهش میکنم بفرمایین، اما هیچ کس خونه نیست. سلام خانم دکتر، خوش اومدین. فقط سحر خانم هستم. شما به خاطر آقا ندیم اومدین، فکر نکنم من به دردتون بخورم. بد نیست با هم یه چای بخوریم. وای چای خیلی چسبید. باورت میشه من همیشه از اینجا رد میشدم، ولی هیچ وقت فکر نمیکردم یه روزی بیام اینجا بشینم. اینا هم فکرشو نمیکردم. جیوان حواست کجاست؟ به چی داری نگاه میکنی؟ همش چشمت میچرخه. اونایی که پشتت نشستن هی دارن نگاه میکنن. دیگه دارم عصبی میشم. وای خیلی رومانتیکه، جدی میگم خیلی رومانتیکه. Thank you.
جیوان میشه بهم نگاه کنی؟ داملا بلند شد دیگه، اینجوری نمیشه. یه وقت دیگه هم دیگه رو میبینیم باشه؟ بذار من برم پول چایی رو بدم و بیام. تو هم همینجا منتظر باش. خواهش میکنم تنهایی جایی نرو. صبر کن تا من بیام. باشه؟ حرف گوش کن. منو دیوونه نکن. همینجا بمون. خیلی رو مخه. حسود. دامیا جون. مامان. توبه توبه. سلام دخترم، چایی میخوری؟ او چاییشو ببین چقدر پر رنگه. مامان داری چی کار میکنی؟ منم که شوکه شدم داملا جون. تو بگو چی کار میکنی؟ منم شوکه شدم، فقط همین. خوبه. بذار اون راننده ندیمم بیاد، همه با هم شوکه بشیم. ها نظرت چیه؟ منظورت از راننده ندیم کیه؟ جیوان فقط راننده ندیم نیست، به خاطر خواهرش، به خاطر ازدواج داداشم اینا. جیوان فامیل ما هم هست مامان، مگه نه؟ یعنی یه جورایی ناخواسته و صد البته امیدوارم به خاطر شرایط فامیلی کنار هم نشسته باشین دخترم، اما اون پسر آدمی نیست که تو بشینی کنارش باهاش چایی بخوری، مگه نه داملا جون؟ نه، من میخواستم برم شرکت، بعد یهو دیدم ترافیک شد، اومدم از اینجا برم، یهو جیوانو دیدم، بعدش با خودم گفتم به جای اینکه الکی تو ماشین بشینم خب بیام یه چایی بخورم، برای همین اومدم. لزومی نداره توضیح بدی دخترم، حتی یه لحظه هم از ذهنم رد نشد که تو با اون پسر قرار داشته باشی، اما بهتر مراقب حد و مرزت باشی. ممکنه تو به خاطر رابطه یه فامیلی بخوای یه چایی باهاش بخوری، اما ممکنه سوء تفاهم پیش بیاد. دلیل نمیشه چون یکی دوبار سر میزمون نشسته بی خود باهاش صمیمی بشی. تازه تو واقعا چه حرفی داری که با اون پسرک بزنی؟ چی رو باهاش قسمت میکنی؟ مامان به نظر دیکم زیاده روی نمی کنی. تو اینجور آدم ها رو نمیشناسی. اینا واسه خودشون میبرن و میدوزن. مامان بس دیگه، خواهش میکنم بیا بریم. بیا. نظر منم همینه. دیدارتونم که تصادفی بوده، مگه نه؟ پس برای همین نیازی نیست که بری سر و صدا به پا کنی و خداحافظی کنی. بله، حق با شماست. عزیزم فکر نکن که مادرت میخواد ناراحتت کنی، اما بازم میگم مراقب قدمایی که برمیداری باش و لطفاً دیگه دل مادرتو نشکن. باشه دخترم. آخه من که از تراپیای شما سر در نمیارم خانم دکتر، بعید میدونم که بتونم جواب درست حسابی به سوالاتتون بدم. اصلا نگران نباشین، این تراپی نیست، فقط داریم با هم حرف میزنیم. من از موضوع بچه خبر نداشتم. ندیم یه مدتیه که برای تراپیا نمیاد. بازم بهتون تسلیت میگم، ناراحت شدم. ببینم زندگی مشترکشون چطور پیش میره. من ترجیح میدم تو این مورد هیچ حرفی نزنم. راستش چی میتونم بگم؟ بحث دختر خودمه. من با دخترتون کاری ندارم، دکتر ندیم هستم. نیازی نیست خجالت بکشین. به نظر من این موضوع ارتباطی با دخترتون نداره، اما شاید چیزی که میخواین بگین یه در بسته رو بتونه باز کنه. راستشو بخواین من تو این زندگی هیچ خیری از اینجور چیزا ندیدم که ندیدم. اما وظیفه شخص بنده اینه که این کارو انجام بدم. تو ذهن ندیم یه در بسته هست، دری که بعد از اون اتفاق دوران کودکیش بسته شده.
و من دلم میخواد همگی یه بازی انجام بدیم تا اون در بتونه باز بشه. مگه میشه خانم دکترها؟ حالا این چه جور بازی هست؟ یه بازی که همه باید با هم انجامش بدیم. من اون امسارو چشم بسته زدم ندی، چون تو به خاطر این شرکت داری منو میفروشی. من فقط بهانه عموتم. اگه تو یه شغال بامزه‌ای، عموت هم گرگ پیریه که سر میز نشسته. عموت اینجا رو به تو نمیده ندی. جدایی ما چیزی رو عوض نمی کنه، چون ولی عهد عموت پسرشه. بیا. مبارکت باشه. پسرم تو اتاقش نبود، منم گفتم بیام یه سری به تو بزنم. منتظرت بودم. اینم به رسم یادگاری. دکوراسیون اتاق دقیقا همون جوریه که حدس میزدم. مشخصه که از زیر دست آگاه اومده بیرون. امیدوارم از هدیت خوشت بیاد. میگم نکنه تو این دوربین مخفی چیزی هست، شایدم بمب. خیلی لطف داری ندیم جون، مثل همیشه. اون لطف شماست زنم. این تاکتیکه بچگانه رو به عموجان میگن. اما اگه یه بار دیگه بخوای همچین جسارتی بکنی پشیمونت میکنم زنم. هیچ تلفنی رو به آگاه وصل نمی کنی. چشم شنیز خانم. آگاه جو. بیا شنیز، خوش اومدی، بفرمی. خیلی ممنون عزیزم. فکر میکردم مامانم بیاد استقبالم، اما خبری ازش نبود. شنیز بهش تذکر داد، گفت با جرن کاری نداشته باش که اوضاع بدتر از این نشه. مامان بزرگ اون دیگه چیه؟ آه، اینو باید بپوشی. امشب اینو میپوشی و منتظر شوهرت میمونی. مامان بزرگ، حالا چه اهمیتی داره آگاه جون؟ مهم اینه که امضا کرده. ندیمم که هرچی میخواستی داده. من که حرفای سرخانمو بهت گفتم، تو میخوای بگی حرفای اونو نادیده بگیرم و به یه تیکه کاغذ اعتماد کنم؟ به نظرت ممکن نیست که سرخانم اشتباه کرده باشه؟ سرخانم اگه مطمئن نبود اینقدر مصمم حرف نمیزد. چرا باید به دختر خودش تهمت بزنه؟ یه جوری تو صورت هم نگاه کرد و پوز طلاقشو داد، انگار داره ترون فوش میده. از اون دختر هر کاری برمیاد چنیز، هر کاری بکنه تعجب نمی کنه. من از دختره تعجب نمی کنم، از ندیم تعجب می کنم. یعنی چه می دونم، رو اون صندلی چرخدار اونقدر اون وقتا معصوم و بیگناه بود که اصلا باورم نمی شه الان این کارا رو می کنه. البته اشتباه برداشت نکنی یا، منظورم این نیست که عمدن این کارو می کنه، اما داره مورد استفاده قرار می گیره به خاطر ضعفاش، به خاطر سادگیش. حیف، دلم براش میسوزه. اون موقع گفتیم داره بچه استفاده میکنه، الان دیگه چه ضعفی میتونه داشته باشه؟ این دختره بعد بچه دیگه چی میتونه استفاده کنه؟ بذار دهنم بسته باشه آگاه جون. عزیزم، اونا زن و شوهرن، درست نیست در مورد حریم شخصیشون حرف بزنیم. به
به نظرت کاملا واضح نیست؟ پیش جوونی مثل ندیم که تازه سر پا شده و به خودش اومده اون دختره ی آتیش باره. بله خب بسش نیست، بس دیگه، تو رو خدا بس کن. بالاخره فهمیدی داره از چی استفاده میکنه، مگه نه؟ خدایا ما چطوری با اینا درگیر شده؟ به نظرت چرا آگاه جون؟ چرا درگیر شدی؟ جیران تو هر موردی ندیمو تو مشتش گرفته، نه تنها اون قضیه بلکه با حرصش هم داره بازی میکنه. اون داره از رقابت ندیم و جنگ استفاده میکنه، خدا میدونه اصلا شاید اون پرش کرده باشه. بلش کن شنیز، نمیخواد اون بحثو باز کنی. امروز هر دوشون جلوی چشم مثل خروس جنگی میخواستن چشای همدیگر رو در بیارن. افه، اون دوتا رو باید به هم نزدیک کرد، باید به هم نزدیک بشن. نه شنیز، نه اینجوری نمیشه. میخوام برم بشینم با ندیم حرف بزنم، مثل آدم میخوام باش بشینم حرف بزنم. خواهش میکنم، اینجوری هم شرکت رو از دست میدیم هم ندیمو. عزیزم اون بچه تحت تأثیره، انگار که جادوش کردن. اول باید اون تلسمو باطل کرد. ببخشید شنیز، چطوری؟ چطوری ها؟ باور کن دیگه عقلم از دست دادم. اول صمیمیت لازمه آگاه جون، صمیمیت. اول باید بفهمیم ندیم داره چی کار میکنه. باید کاری کنیم رابطش با جنگ خوب بشه. یعنی مثلا ببینم، شما چرا ستایی با همدیگه یه شب نمیرین که صفا کنی؟ آره خوبه، خوبه، خوشم اومد. آره آره خوبه. بسرم یه سرویس بیار اینجا، بشقابو بذار اونجا، اینو بده به من. خیلی ممنون. خیلی خوب، طعم اینا رو بچشیم ببینیم چطوریه. نه ببین، اینو باید امتحان کرد. بگی ببینه. بقیهش برای شما. آخه نوش جونتو. چطور شیه خوبی؟ خب دیگه شروع کنیم، بخورید دیگه، بخورید. یعنی من درست متوجه نشدم، خانم دکتر تا اینجا اومده و فقط با شما حرف زده، درسته؟ آخه من خونه بودم، اما بهتون گفتم که نتونستم کمک زیادی بکنم. دقیقاً در مورد چی نتونستی بهش کمک کنی؟ اون اتفاقی که براش افتاده بود دیگه، چون من نمیدونستم چی شده. اتفاقی که افتاده بود؟ آره آره، همش در مورد اون شب حادثه حرف میزد. من بهش گفتم او من از کجا بدونم که چرا این اتفاق افتاد. گفت شو که خیلی بدی داشته، ندیم احساساتش درگیر شده، مثل ظرفشویی که گیر میکنه، احساساتش تو شب حادثه گیر کرده. خانم دکترم میخواد اونو بازش کنه. آخ الهی بمیرم براتون که قصه هاتون یکی دوتا نیست. حتما ذهنتون درگیر حرفای خانم دکتر شده. آره اما قصه نخورین شنیز خانم، خانم دکتر خیلی خوب داره رسیدگی میکنه، مخصوصا اینکه دنبال کارش رو تا اینجا اومده. وای شنیز خانم، شما مثل یخ شدین، حالتون خوبه؟ وای حالتون خوبه؟ دکتر داشتین از دکتر حرف میزدین سحر خانم؟ همین دیگه، فقط گفت حادثه و حرف دیگه ایم نزد. اما بهتره ما موضوع رو همینجا تمومش کنیم، دیگه حرف نزنیم. باور کنین منم که حرف میزنم و قلبم یه جوری میشه، شما که دیگه اون صحنه رو دیدین. حتی موقع حرف زدن فشارتون افتاد، بهتر نیست ما برگردیم سر مسئله خودمون شنیز خانم؟ شما
شما برین خونه سرایداری سرخانم، من چند تا موضوع هست که باید حلشون کنم، بعدم میام حرف میزنم. اما خب جرن چی؟ من میخوام باهاش حرف بزنم شنیدی؟ سرخانم من قبلش یه کار کوچیکو باید انجام بدم. سرخانم لطفاً حرفایی که خانم دکتر زده رو پیش خودتون نگه دارین. این موضوع برای خانواده ما موضوع سنگین و خیلی حساسیه. میدونم، باور کنین دلم آشوبه. اون شب خیلی برای من سخت بود، هنوزم میاد به خوابم. باور کنید وقتی در موردش حرف میزنم حالم خیلی بد میشه. آخ اگه میدونستم اصلا بهتون هیچی نمیگفتم شنیز خانم جون. خوب کردین گفتین سهر خانم، خوب کردین گفتین. چه خوب که گفتی، چه خوب. ندیم پسرم یواش، داری تون میری یا معدت به هم میریزه؟ حالم خوبه اما جا وقتی اینجوری نگاهتون میکنم میبینم سر این میز جای یه نفر خالیه. ای کاش برادرم هم اینجا بود. به خدا اگه اینجا بود انقدر حرفای باحال میزد قش میکردیم. خیلی زود رفت، خیلی بد موقع رفت. بابا بهتر نیست از چیزای بهتری حرف بزنیم؟ مثلا بهتر جشن بگیریم. میگم چطوره بابت جدایی ندیم از زنش و شرکتی که دو دستی قراره تقدیمش کنیم جشن بگیریم؟ به نظرم درست نیست سری میز مشهور در مورد کار حرف بزنیم. کار؟ تو به گرفتن اسم هولدینگ شرکت کاراچای با این عظمت اونم بدون مدرک تحصیلی فقط میگی کار؟ اگه منظور تو اینه، آره بهتر اسم اونو کار نذاری، میشه گفت حق. شایدم نامردی. گوش کنید، منم میخوام اینو بهتون بگم، سر میز مشروب نباید از گذشته و فردا حرف زد. منم اینو میدونم، باید در لحظه باشی، همین لحظه زود باشی. شب بخیر رویا خانم، ببخشید این وقت شب مزاحمتون میشم. شنیز کاراچای هستم. میخوام یه داستانی براتون بگم. وقتی تو به دنیا اومدی قبل من عمو تو رو بغل کرد، میدونی؟ حتی اسم تو عمو تو انتخاب کرد، گفت اسمش جنگ باشه، مثل اسمش جنگاور باشه، قوی باشه، با زندگی مبارزه کنه. بعدش تو به دنیا اومدی، برداشت تو رو هم داد بغل من، گفت بیا اسم اینم تو بذار. وقتی نگات کردم انقدر بودی، انقدر دقیقا. منم چه میدونم، یهو اسم ندیم اومد به زبونم.
معنیش رفیقه، زیبا کلام. خلاصه اسما رو که انتخاب کردیم گفتیم حتی اگه اسمشونم مثل هم نباشه باید مثل برادر باشن، رفیق باشن و یار باشن. ندی زود باش داداش، یه ترانه ترکی بخون برام. تو داداش من نیستی. ندیم پسرم، ولش کن بابا، ولش کن، اینقدر لوسش نکن. تو هیچ کس من نیستی، هیچ کس. یه لحظه اجازه بدین چون متوجه حرفاتون نمیشم، یعنی میخواییم بگین که در مورد اون حادثه شما یه شکایی دارین، درسته؟ بهتون که گفتم انتظار داشتم به جای شما ندیم با هم تماس بگیره. راستشو بخواین امروز مخصوصاً بحث اون اتفاقو برای مادرزنشون توضیح دادم، میخواستم ندیم حرفامو بشنوه و حداقل برای واکنشم که شده با هم تماس بگیره. اما عکس‌العملی که از اون انتظار داشتم از شما دارم میبینم. طبیعیه که باید اینطوری باشه، چون من خودم به مادرزنش سفارش کردم که به ندیم حرفی نزنی. چون شما دکتر هستین؟ با خودم فکر کردم که اطلاع دارین که ندیم در مورد اون مسئله چقدر حساسه. ببینید لطفاً اشتباه برداشت نکنید، نمیدونم که هدف شما واقعا از این کارا چیه. من دارم سعی میکنم کارم رو انجام بدم خانم، میخوام به ندیم کمک کنم. ببینم شما سعی دارین در مورد اون حادثه چیزی رو به ندیم یادآوری کنید؟ نه خیر، چون یادشه. آدم از چیزی که یادش نیاد فرار نمی کنه. کسی سعی نمی کنه چیزی رو که یادش نمیاد پنهان کنه. ندیم هر دوی این کارا رو میکنه. داره سعی میکنه در مورد شب حادثه همه چی رو پنهان کنه و فرار میکنه. برای همین ازتون خواهش میکنم که اونو راضی کنین تا به تراپی برگرده. شنیز خانم میشنوی؟ آیه خانم، البته که هر کاری از دستم بر بیاد انجام میدم. جیوان، مگه من با تو نیستم؟ چرا صبر نمی کنی؟ چیزه، من به خاطر اتفاقای امروز می خواستم با تو حرف بزنم. امروز که چیزی نشد. اگه می خواین تشریف ببرین بیرون، یعنی اگه ماشین لازمه، آدرس و اشتباه اومدی. من راننده شما نیستم، راننده آقا ندیمم. جیوان لطفاً درامش نکن، خواهش میکنم. من اومدم اونجا که با تو باشم. من از کجا میدونستم مادرم قراره بیاد اونجا؟
آمادگیشو نداشتم، خودم هم خوشکم زد، نتونستم هیچ کاری بکنم. داملا خانم، اگه حرف خاصی ندارین من باید برم. میخوام برم جایی که بهش تعلق دارم. خب؟ جیوان، به نظرت یکم بزرگش نمی کنی؟ این چه وضعیه؟ تو هنوز مادرم رو نشناختی؟ برای اینکه حال منو بگیره اون کارو کرد. مادرت منو ناراحت نکرد دختر جون. یه بار دیگه بگو بابا. تو چشمام نگاه کن و به هم بگو که تو بچگی ندیمو لوس نکردم. جنگ هم؟ اون بچه روی صندلی چرخدار بزرگ شده. منظورت لوس کردن چیه؟ تو چی داری به من میگی؟ اون قبل از اینکه رون ویلچر بشینه اینجوری بود، بعدش هم اینجوری بود، الان هم همونطوریه. تو همیشه همین کارو کردی. به خودت بیا، اون بچه پدر مادرشو از دست داده، میفهمی؟ بابا من زمانی هم که عمو زنده بود و خوب یادمه. من عمو رو خیلی خوب یادمه. وقتی به دنیا اومدم بغلم کرده، اسمم و اون انتخاب کرده. تو به کی؟ به کی داری این حرفا رو میزنی بابا؟ میخوای چی رو ثابت کنی؟ دیگه باید قبول کنی اون برادرت که حاضر نیستی تو زمین آسمون جاش بدی؟ کسی بود که همه ما رو با پولش تحقیر میکرد. یه آدم سادیسمیه، خودخواه لوس بود. گوش کن جنگ، بفهم داری چی میگی. اون عموه توه، عموته. بسه بسه. آره همین قدرش هم کافی بود مگه نه؟ خودش رفت زیر خاک، ولی سایش هنوز بالا سرمونه مگه نه بابا؟ ما سایه عمو رو خوب میشناسیم، چون تو اون ویلای به اون بزرگی یه عمر زیر سایه اون بودیم. وقتی تو زیر سایه عموم له میشدی، پسرت هم زیر پای اون پرنسس له میشد بابا. اینو قبول کن، پرنس امارت ندیم بود، وارث کوچیک ندیم بود، پسر اول ندیم بود. ندیم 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 ندیم. اومدیم میخونه که خیر سرمون حرف بزنیم. بی خود داری به زحمت میفتی بابا. دیگه اونی که خواب بود بیدار شده، بیدار شده. پسر باباش و اون غرورش دیگه الان سر پاس. همون با ما مثل پناهنده ها رفتار می کرد بابا. اون عمویی که صبح تا شب ازش تعریف می کنی، اسباب بازی های کهنه پسرشو مینداخت جلوی من، انگار داره بهم صدقه میده. ندیم، ندیم پسرم، اونا دیگه از چشمت افتادن، اشکالی نداره، بنداز برن، بندازشون برن، بندازشون جلوی جنگ تا باهاشون بازی کنه. وقتی تو برای اون شرکتی که فردا میخوای تحویل ندیم بدی، صبح تا شب مثل خر کار میکردی، اون برادر جنابالی با خیال راحت تکیه داده بود و حتی از جلوی در شرکت رد نمیشد و تو خونه از با بازی های شکسته پسرشو مثل استخونی که واسه سگ میندازن مینداخت جلوی من. پادشاه کوچولو چی کار میکرد؟ چی کار میکرد؟ بگو دیگه! ایوا چه خبرتونه؟
مردی که مگه من باید تقسیم نمی کردم؟ نه؟ مگه من همه یه وسایلمو باید تقسیم نمی کردم؟ آقا لطفا خودتون رو حفظ کنیم، مشتری داریم. مگه تو شرایطی که تو از من متنفر بودی و با نفرت به من نگاه می کردی، من هر چیزی که داشتم و با تو قسمت نمی کردم؟ تو لطف می کردی، لطف می کردم؟ لطف می کردم؟ آره لطف می کردم؟ من اسباب بازیمو لطف می کردم؟ آخه مردی که اسباب بازی دیگه چیه؟ من می خواستم بچگیمو باید تقسیم کنم. ولی چی شد؟ ما نتونستیم بچگیمون رو قسمت کنی. نتونستیم. تو رفتی پیش مادرت قایم شدی و حسودی کردی، برای همین نتونستیم بچگیمون رو با هم قسمت کنیم. میدونی چرا؟ وقتی ما بچه بودیم چی شد ها؟ بچگی من از پنجره یهو پر کشید و رفت. بچگی من یهو کوبیده شد به زمین. تو به بچگی کردن ادامه دادی. کافیه. اگه این تو رو آروم میکنه بذار بهت بگم، تو هر حسی که تو بچگی داشتی منم همونو داشتم. یه بار دیگه اگه میتونی این حرفو به من بزن، یه بار دیگه بگو. اگه جرأتشو داری بگو، اگه فقط اینقدر جرأتشو داری اون حرفیو که زدی و یه بار دیگه به هم بگو. میگم، به هر قیمتی که میخواد باشه میگم. بسه دیگه، بسه. برو اون طرف، هم برو بشین سر جات. برو بگی بشین. منو دیوونه نکنین. واقعا عذر میخوام، همه میذارو من حساب میکنم. واقعا عذر میخوام. امشب حسابتون همش با منه، ببخشید. واقعا به خاطر سر و صدایی که اینجا رو انداختیم واقعا معذرت میخوام. من همیشه ازتون خواهش کنم که اینجا رو خالی کنید. واقعا معذرت میخوام، ببخشید. دوستا، همه ای کارگرا رو بفرست برن، همه ضرر و زیانش با من. امشب اینجا رو ببند همش رو خودم حساب کنم. باشه، برو. خیلی خوب، حالا اسلحه‌هاتون رو در بیارید، زود باشید.